یکی از بدیهای دروغ گفتن اینه که آدم‌ها ناخودآگاه معتادش میشن. به خودشون میان و میبینن توی هر موقعیتی دارن دروغ میگن. بابت هر چیزی دارن دروغ میگن. به هر کسی میرسن یه دروغ سرهم میکنن. و وقتی تعداد این دروغ‌ها زیاد میشه، یه استرسی به جون طرف میفته که نکنه این دروغای من فاش شه، نکنه یکی رازهای من رو بفهمه. و اونجا میشه که به خاطر نگه داشتن این رازها حاضر میشن گاهی دست به هر کاری بزنن، حتی قتل. سال 2016 911 یه تماسی دریافت میکنه که توی اون تماس پرونده امروز در تورنتوی کانادا اتفاق میافته. اما قبل از اینکه بریم و کامل کیس رو گوش کنیم، یادتون باشه اگر محتوای جنایی دوست دارید همین الان کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید تا از آپلود شدن ویدیوهای جدید به موقع مطلع شید. اگر هم پرونده رو دوست داشتید حتما لایک کنید، چون لایک شما خیلی به این چنل کمک میکنه. گفتیم پرونده امروز توی تورنتو اتفاق میفته، توی یکی از امن‌ترین مناطق موجود در تورنتو. نه فقط یه دونه قتل بلکه چند تا قتل رخ میده. یه آقایی با نیروی پلیس تماس میگیره، یه گزارشی به پلیس ها میده، میگه که یه نفر دیگه سعی داشت که من رو بکشه. وقتی مامورهای پلیس به اون لوکیشن میرسن، یه مردی رو میبینن که خیلی ساکت و آروم کنار در ورودی گاراژ نشسته بود. دستا و لباسهاش پر از خون بود. پلیس خیلی آروم به اون آقا میگه که زخمی شدی؟ به کمک نیاز داری؟ اون آقا که اسمش برت هست میگه نه، اینا خون من نیستن. نیروهای پلیس میبینن یه چیزی افتاده روی زمین که یک پلاستیک هم روش کشیده شده. وقتی پلاستیک رو برمیدارن میبینن 2 جسد روی هم قرار گرفته. برد بهشون میگه یه جسد دیگه هم ته گاراژه. نیروی پلیس همون اطراف آلت قتل رو هم پیدا میکنه، در حالی که خیلی گیج بودن که چه اتفاقی افتاده، کی کیو کشته، چی شده. برت رو میبرن به اداره پلیس. همسایه ها خیلی ترسیده بودن، سوای اینکه اون منطقه بسیار امن بود و اصلا عادت نداشتن که جرم و جنایت ببینن. راستش برای خود من هم عجیب بود چنین قتل هایی توی اون منطقه اتفاق افتاده. مورد اصلی ترسشون این بود که یه نفر چطور توی چند دقیقه تونسته چندین نفر رو به قتل برسونه. من حالا جلوتر راجع به این نیبرهود و محله بیشتر براتون توضیح میدم، اما بریم ببینیم داستان از چه قراره، چی شده، چی توی پرونده امروز ما میگذره. برای اینکه بتونیم همه چیز رو خیلی عمیق‌تر و دقیق‌تر درک کنیم، باید بریم تا با یک خانواده آشنا شیم. یک خانومی به اسم سوزان که مادر خانواده بود و بقیه سو صداش میکردن، من هم از اینجا به بعد همون سو صداش میکنم، و همسرش بیل باجت منیجر بود. من اصطلاح معادل فارسی باجت منیجر رو نمیدونم چه شغلی میشه دقیقاً، اگر که میدونید برای من کامنت بذارید، برام جالبه معادل فارسیش رو هم من یاد بگیرم. و درآمد نسبتاً خوبی داشت، زندگی معمولی داشتن. سو اما خارج از خونه کار نمی کرد، توی شرکتی کار اداری انجام بده، به جاش آرتیست بود، چیزهای هندمید درست می کرد، کارهای دستی می ساخت و هر از گاهی توی جاهای مختلف، توی نمایشگاه‌های مختلف به مشتری‌ها می‌فروخت. اما در کنار این کارهای هندمید یک علاقه خیلی زیاد و شدیدی هم به باغبونی داشت. خیلی گل و گیاها رو دوست داشت. خونه‌شون هم از این خونه‌های بسیار باصفایی بود که وقتی واردش می‌شدی، سوای اون بخشی که حیاط خونه بود و همیشه پر از گل و بوته‌های آنچنانی و قشنگ بود، داخل خود خونه هم پر از گیاهای ایندور بود. سو میگفت
گیاها به من آرامش خیلی خاصی میدن که البته خب فکر میکنم خیلی از ماها اینجوری هستیم. من خودم گیاها رو خیلی دوست دارم. قطعا میدونم خیلی از مخاطبین هم عاشق گل و گیاها هستن و میتونید سو رو درک کنید. این زوج 4 پسر به دنیا میارن با هم. پسر بزرگشون کریس بود که توی یک آرت گالری کار میکرد. توی دانشگاه عکاسی خونده بود و الان هم داشت شغل رویاییش رو ادامه میداد. اما تنها هنرش عکاسی نبود. کریس گیتار خیلی خوب میزد، درام خیلی خوب میزد و در کل توی موسیقی هم استعداد خیلی فوق‌العاده‌ای داشت. اما تصمیم گرفته بود که توی کارهای هنری توی شرکت کارش رو جلو ببره، چون اونقدری خانواده خیلی پولداری نداشت که بتونن توی هنر موسیقی ساپورتش کنن. خودش هم سرمایه آنچنانی نداشت. اطلاعات بیشتری در رابطه با 2 پسر دیگه‌شون موجود نبود که دقیقاً چه درسی توی دانشگاه خوندن، چه شغلی داشتن، چه فعالیت‌هایی می‌کردن یا روابط شخصیشون شامل چه کسایی میشد. فقط اسمشون موجوده به اسم الکساندر و لی. و اما تحت‌آقاری خونه برت رایان که ما با برت زیاد کار داریم توی این پرونده. برت وقتی درسش تموم میشه، برخلاف برادراش که همشون یک هدف مشخصی داشتن و بلافاصله رفتن دنبال درس یا شغل مورد علاقهشون، خیلی گیج بود و نمیدونست باید چی کار کنه. باید درسش رو ادامه بده یا اینکه نه درس رو ول کنه وارد بازار کار بشه، اصلا چه رشته‌ای دوست داره یا چه شغلی مورد علاقشه. خیلی سردرگم بود. کلاً برت خیلی با خانواده‌اش متفاوت بود. برادرها و مادر و پدرش آدم‌های ساکتی بودن، دوست‌های محدودی داشتن، خیلی اهل مهمونی رفتن و هیاهو و جنجال و هیجان توی زندگیشون نبودن. اما برت دقیقاً برعکس اونا بود. دایره بزرگی از دوست‌ها رو داشت و از وقت گذروندن با آدم‌های مختلف واقعاً لذت می‌برد. پسر خیلی مؤدبی هم بود، از این پسرایی که همیشه روی لبش لبخند و نشاط رو شما می‌دیدید. خیلی هم خوش‌تیپ بود از نظر من. اطرافیان هم برت رو یک پسر بسیار خونگرم، هندسام، سکسی می‌دونستن که دایره ارتباطات و دوستانش بسیار بزرگه. از این اخلاقایی داشت که همه دوست داشتن باهاش وقت بگذرونن. اما چیزی که دیگران راجبش بیخبر بودن افسردگی بود که برت درگیرش بود و پشت این نقاب خنده و لبخند و شادی پنهانش میکرد. خانواده‌اش به برت میگن که ببین اینجوری که نمیشه، تو باید بری دنبال یک کاری، دنبال یک حرفه‌ای، به هر حال باید یه آینده‌ای برای خودت رقم بزنی. مخصوصاً این که برت بچه آخر بود و 3 برادر دیگش آدم‌های موفقی بودن توی زندگیشون. حالا اشخاص معروف و سلبریتی نشده بودن، قرارم نیست تمام آدم‌ها موفقیتشون توی شهرت رقم بخوره. همشون درسشون رو تموم کرده بودن، مشغول به انجام یک کاری بودن و خب این یک تعریفیه که ما توی یک جامعه نرمال از انسان‌های موفق داریم دیگه. خانواده برت خیلی اصرار داشتن که تو هم باید هدفت رو مشخص کنی. اگر میخوای بری درس بخونی، خب ما ساپورتت میکنیم تا اونجایی که در توانمون باشه. اگر که به درس خوندن علاقه نداری، باید بری یک کاری پیدا کنی. و این فشارها یه مقدار روی برت زیاد میشه. برت میبینه که خب واقعا چاره‌ای نداره، چون داشت با خانواده‌اش هم زندگی میکرد. شما معمولاً وقتی اونقدری از نظر مالی نتونی خودت رو مستقل کنی که از خانواده‌ات جداشی، به این معناست که تا زمانی که داری با خانواده‌ات زندگی میکنی، در نهایت زیر پرچم قوانین اونها هستی. برت میگه من علاقه‌ای ندارم درس بخونم، میخوام وارد بازار کار بشم. به من یک چند هفته فرصت بدید که من ببینم چه کاری رو میتونم یا دوست دارم. چندین هفته میگذره و برت یک شغلی پیدا میکنه. قطعا این شغل رویایی برت نبود با توجه به شخصیتی که ما تا اینجا ازش شناختیم، اما خب یه شغلی بود که خانواده‌اش ساکت میشدن دیگه. به عنوان نقاش ساختمون مشغول به کار میشه. تمام وقت هم کار میکرد، چون نقاش ساختمون بودن مدلیه که شما پارت تایم هم میتونی کار کنی، یعنی به صورت نیمه وقت اون شغل رو انجام بدی. برت تمام وقت این شغل رو به عهده گرفته بود، اما درآمدش اونقدر زیاد نبود که خرج زندگی مجردی و بریز و بپاشش با دوستاش رو تأمین کنه.
این میشه که $60,000 بدهی برای خانواده‌اش بالا میاره. و خب $60,000 برای یک پسری که داره حقوق خیلی کمی میگیره و اصلا هم به فکر سیو کردن پول یا برگردوندن این بدهی نیست، امانت خیلی سنگینیه. خانواده‌اش هم هر از گاهی بهش این فشار رو می آوردن که تو هی مبلغ بدهی داره بیشتر میشه. مثلا اوایلش $2,000-3,000 قرض گرفته بود، بعد دوباره یه $2,000 دیگه، بعد یه $5,000 دیگه، هی کم کم خورد تا چند سال آینده این مبلغ خیلی زیاد شده بود. خانواده‌اش هی بهش یادآوری میکردن که برت، تو این پول رو به ما بدهکاری و باید به ما برگردونی. اما خب بازم خانواده‌اش بودن دیگه. آدم توی اعضای خانواده‌اش یا برای بچه‌هاش وقتی یک بستون مالی داشته باشه، تا یه حدی میتونه بهش فشار بیاره. این یک حقیقتیه که شاید خیلی از ماها توی زندگیمون باهاش روبرو شدیم. 7 سال بیایم جلو، برت الان 27 ساله شده و توی این 7 سالی که ما زدیم جلو فقط و فقط بدهی بالا آورده و جز اذیت‌های مالی کار دیگه‌ای برای خانواده‌اش انجام نداده. و خب فشار خانواده هم هی داره روش بیشتر و بیشتر میشه. اونها هم بالاخره به این پول‌هایی که به برت قرض داده بودن نیاز داشتن دیگه. برت یک تصمیمی میگیره و بنابراین تصمیمش زندگی مجرمانش رو آغاز میکنه. اینقدر این مسائل مالی بهش فشار می آورد و رقم قرضاش هی داشت بیشتر و بیشتر می شد که پیش خودش می بینه نه، اینجوری فایده نداره. من هر چقدرم برم سر کار، هر شغلیم به دست بیارم، این بدهی ها رو نمیتونم صاف کنم. پس باید از یک طریق دیگه پول به دست بیارم، از یه طریقی که یه پول توپل و زیادی پیدا کنم که حالا هم باش بدهیامو صاف کنم، هم یه مبلغ زیادی دستم باشه دیگه، اینقدر دستمو نخوام جلوی بقیه دراز کنم. خب اولین چیزی که به ذهن هر آدمی میرسه چیه برای به دست آوردن پول خیلی زیاد، پولی که خودش بابتش زحمتی نکشیده؟ دزدی و کلاهبرداری. توی سال 2007 خیلی شیک برنامه دزدی از یک بانک کوچیک رو میچینه و میره که سرقتش رو شروع کنه. این بانک یه بانک خیلی محلی و کوچیک بود همونجوری که گفتم و برت چیکار میکنه؟ با قیافه خودش نمیره، تغییر قیافه میده. یه ماسک گذاشته بود روی صورتش. این ماسک مثل صورت یه آقای سالخورده بود که کلاه و ریش مصنوعی هم به این ماسک چسبیده بود. با این چهره مبدلی که برای خودش درست کرده بود وارد بانک میشه. یه نوتی میذاره جلوی کشیر که توی این نوت نوشته شده بود من $20,000 پول نقد میخوام و اسلحه هم همراهمه، پس با هم همکاری کنید وگرنه مجبور میشم از سلاح گرمم استفاده کنم. اما در نهایت بهش به جای $20,000 $1,000 میدن، میگن موجودی بانک ما $1,000. و خب برت هم نمیتونست تایم خیلی زیادی رو توی بانک بمونه و باشون چونه بزنه دیگه، چون هر لحظه امکان این که نیروی پلیس برسه بود. یه چیزی هم من در رابطه با قوانین بانک ها بهتون بگم. توی این کیس داشتم مطالعه میکردم، یعنی برای خود من جالب بود، عجیب بود که چطوری برت رفت داخل این بانک، روی یه نوتی یه چیزی نوشته بود و یک پولی درخواست کرده بود. اونها هم بعد از چند دقیقه بهش گفتن حالا ما $20,000 که نداریم ولی $1,000 اگه کارت راه میفته بیا بگیر. ببینید قوانین توی بانک ها خیلی متفاوته و به خاطر موضوع سکیوریتی و امنیت خیلی این چیزها رو پابلیک نمی کنن. اما یه تحقیق کوچیکی که من کردم، توی بعضی از ایالت‌ها، توی بعضی از کشورها به برخی از بانک‌ها نیروی پلیس دستور میده، جزو قوانینشونه که نسبت به اون دزدی که داره اتفاق میافته توی بانک‌ها، اینم مهمه چون دزدی با دزدی فرق میکنه. اگر که یک نفر تعداد بالا نیستن اون سارقین و شما اسلحه‌ای ازشون ندیدین یا مثلا حالا چاقوی چیزی ازشون ندیدین، طرف در حدی اومده که احساس میکنید بی خطره ولی میخواد یک دزدی هم بکنه، یه درصد خیلی کمی از اون مبلغی که میگن رو بهشون پرداخت کنید. مثلا توی این کیس برت $20,000 خواسته بود ولی خب $1,000 بهش داده بودن.
بهش اینو پرداخت کنید که جون خودتون یا بقیه کارکنان، بقیه افرادی که توی بانک حضور دارن به خطر نیفته و بلافاصله بعد از خروج این آدم نیروی پلیس رو خبر کنید. بر اساس CCTV و حالا خیلی چیزهای دیگه پلیس اون دزد رو پیدا میکنه. اینجوری خیلی بهتر از اینه که شما اون سارق رو نگه دارید، اعتبار بانک بیاد زیر سوال یا شاید اون شخص سارق واقعا راست گفته باشه، تفنگ همراهش باشه، عصبانی شه و بخواد از تفنگش استفاده کنه. اینجوری میشه که برت با $1000 از اون بانک میاد بیرون. خب $1000 واقعا مبلغ خنده‌داریه، واقعا مبلغ کمیه، حداقل توی جایی مثل آمریکا یا کانادا یا حالا کشورهایی که کارنسیشون ارزش بالایی داره. به خاطر اینکه تغییر چهره داده بود، نیروی پلیس نمیتونه شناساییش کنه و همین میشه که توی 8 ماه آینده 12 تا بانک دیگر رو هم با همین روش سرقت میکنه. همون ماسکو میپوشید، با یه نوت میرفت، توی اون نوت نوشته بود من یک تفنگی همراهمه، باید به من یک مبلغی بدید. مبلغی که درخواست میکرد گاهی اوقات کمتر و از $20,000 بود، گاهی اوقات بیشتر بود، اما خب همیشه یه مبلغ خیلی ناچیزی رو بهش میدادن. جمع تمام این پولهایی که توی این 8 ماه که ما زدیم جلو دزدی کرده شد $28,000 که واقعا مبلغ خنده‌دار و کمیه. ببینید شما $28,000 رو توی 8 ماه اگر یک شغل خوب، نمیگم خیلی عالی، ولی اگر یه شغل خوب داشته باشید و در کنارش حالا زرنگ باشید، 4 تا فعالیت دیگه هم بکنید، به راحتی میتونید به دست بیارید. یعنی مبلغ دزدی که کرده بود اصلا چیزی نبود که این همه ریسک رو آدم به جون بخره، بره دزدی کنه، همش تو زندگیش آدم استرس اینو داشته باشه که نکنه نیروی پلیس منو پیدا کنه، نکنه من گیر بیفتم و خب اگرم گیر بیفتی میافتی زندان. به خاطر چقدر؟ به خاطر $28,000. یعنی میخوام بگم اگر میرفت قانونی جا کار میکرد توی 8 ماه یه سال خیلی راحت میتونست $28,000 رو بدون هیچ دردسری در بیاره، تازه بیمه هم بگیره، تازه یه سری مثلا کردیت ها به خاطر اون شغلش بگیره و هزار فسیلیتی. اما برت تنبلتر از این بودش که دلش بخواد جایی کار کنه و شاید هم از اون هیجان دزدی که ما توی پرونده های قبلی، پرونده های دزدی راجبشون صحبت کردیم، لذت میبرد. اما برت قرار نبود برای همیشه بتونه از دست پلیس فرار کنه، اونم توی سالهایی که دیگه تکنولوژی اومده، CCTV وجود داره. در نهایت دستگیرش میکنن و بعد از دستگیری میفهمن که ای بابا این آدم اصلا تفنگ نداشته. یعنی تمام مدت که به بانک‌ها الکی میگفته که آره من یه تفنگ همراهمه، بهتره با من همکاری کنید وگرنه از سلاح گرمم استفاده میکنم، همش بلاف بوده، دروغ بوده، اصلا اسلحه این آدم نداشته. دلیل این که پلیس کانادا 8 ماه طول میکشه تا این دزد رو بتونه دستگیر کنه این بودش که برت هیچ سابقه جنایی نداشت. یعنی وقتی اثر انگشت این آدم رو توی سیستم زدن به هیچ اسمی نرسیده بودن. خب الان برت رو دستگیر کردن و دادگاه ها قراره براش آغاز بشه. برت توی دادگاه به قاضی میگه من به خاطر مشکلات افسردگی و شیدایی که دارم، افسردگی که دارم ازش رنج میبرم، دست به این کار زدم، وگرنه من خانواده محترمی دارم، من ذاتاً دزد نیستم. خانواده‌اش هم خیلی توی دادگاه تلاش میکنن تا بگن که پسرشون، برادرشون با افراد بدی برخورده و اصلا مجرم نبوده، اصلا زندگی مجرمانه‌ای نداشته، توی کودکیش از خودش هیچ نشونه‌ای تا به حال به جا نذاشته بود که خانواده‌اش شک کنن پسر ما مثلا خیلی به خلاف علاقه داره، هیچ وقت، هرگز. حتی خیلی از دوستاش نامه میزنن به قاضی و از خوبی‌های شخصیت و رفتار برت به قاضی میگن. ببینید همه شروع میکنن به حمایت کردن برت چون معتقد بودن که برت واقعا درگیر موضوع افسردگیه و به خاطر این مشکلات و فشارهای مالی دست به همچین کاری زده. جوونه، تصمیم احمقانه‌ای گرفته و در کل آدم دزد و بدی نیست. باور تمام اطرافیانش این بود که برت لایق زندان رفتن نیست. حالا چرا من دارم اینا رو بهتون میگم؟ چون این حمایت ها و نامه هایی که اطرافیان و دوستان و خانواده‌اش میزنن، حمایت هایی که میکنن، توی حکمش خیلی تأثیر میذاره.
بالاخره سال 2009 قاضی به اون حکمش رو اعلام میکنه 3 سال و 9 ماه زندان. توی بعضی از منابع نوشته بودن 3 سال و 9 ماه، توی بعضی از منابع هم ذکر کرده بودن که قاضی 5 سال بهش حکم داده، اما در پایان سال 2010 به خاطر حسن رفتارش با وثیقه آزاد شد. حتی چند ماه قبل از آزادی کاملش زندان آزاد گرفته بود، یعنی فقط باید برای خواب برمیگشت زندان. هر روز صبح میتونست از زندان بزنه بیرون و واسه خواب انگار خوابگاهه، مثلا بیاد تو زندان بخوابه. به طور کل این آدم برای دزدی‌هایی که انجام داده بود 6 ماه هم توی زندان نموند. در تمام این مدت پدر و مادر و برادراش به معنای واقعی حامیش بودن، سعی کردن براش وکیل بگیرن، سعی کردن با رسانه‌های مختلف صحبت کنن و باعث آزاد شدن زودتر برت شدن. درسته که الان برت آزاد شده، اما یک عالمه بدهی داره که باید پرداخت کنه. خب بدهی‌ها رو به بانک باید پرداخت کنه، پول‌هایی که دزدیده. بدهیش رو به خانواده‌اش باید پرداخت کنه و سوای این مشکلات مالی، بدهی‌های زیاد از حدی که برای خودش به وجود آورده بود، یه کار دیگه هم کرده بود. یک هیستوری خیلی بدی از خودش به جا گذاشته بود. شما با یک سرچ ساده توی اینترنت میتونستید اسم برت رو پیدا کنید. به اسمش توی اینترنت با نام دزد ریش تقلبی سیف شده بود، مونده بود توی تمام سایت ها، منابع خبری اخبارش رو پوشش داده بودن. به خاطر اون ریش هایی که میذاشت و قیافه فیکی که درست کرده بود این لقب رو بهش دادن. خب این خیلی بده دیگه، یعنی این آدم نمیتونه جایی بره درست حسابی کار کنه، نمیتونه با کسی آشنا شه. همه جا شما اسمش رو گوگل کنید خیلی راحت میدیدید که این آدم سابقه جنایی داره. سابقه جنایی که برای برت به وجود اومده بود فقط برای خودش بد نبود، برای خانواده‌اش هم یک بدیایی به همراه داشت. انقدر توی اون محله‌ای که زندگی می‌کردن حرف و حدیث زیاد میشه، انقدر گاسیپ به وجود میاد و رسما همسایه‌ها شروع میکنن طرد کردن این خانواده که مجبور میشن لوکیشنشون رو عوض کنن. میبینن دیگه فایده نداره زندگی کردن توی این نیبرهود و بین این همسایه‌ها. اساس کشی میکنن میرن به اون محله امنی که من اول پرونده بهتون گفتم یک جنایتی توی یک محله خیلی امن میخواد اتفاق بیفته. این جابجایی برای خانواده برت خیلی سخت بود. خب ببینید به هر حال چندین و چند سال بود توی اون محله زندگی کرده بودن و الان توی سن بالا تغییر براشون سخت بود. اما برای برت خیلی عالی بود. هم از نظر روحی بهش این جابجایی کمک کرد و همین که یک تغییراتی توی زندگیش به وجود میاره. اول از همه این که تصمیم میگیره واقعا بره دنبال یک کاری. مورد بعدی این که تصمیم میگیره بره با روانشناس صحبت کنه، جلسات تراپی رو شرکت کنه. توی این جلسات تراپیستش خیلی فوکوس کرده بود که برت باید یاد بگیره و تمرین کنه با خودش که با اطرافیانش صادق باشه. از نظر تراپیست برت موضوع مهمی که برت خیلی درگیرش بود، یعنی اصلی ترین مشکلی که داشت وسواسش به دروغ گفتن بود. تراپیستش میگفت برت عادت کرده، معتاد شده به دروغ گفتن. حالا این دروغ خیلی وقتها میتونه شامل پنهانکاری بشه، خیلی وقتها میتونه شامل سکوت کردن، نگفتن یه سری چیزها بشه و خیلی وقتها هم میتونه شامل دادن اطلاعات غلط باشه. مثلا اون زمانی که برت دزدی‌هاش رو آغاز کرده بود، خب به خانواده‌اش نگفته بود من دارم دزدی میکنم، که الکی گفته بود من رفتم سر یه کاری. خب این دروغه دیگه. یا نه فقط به خانواده‌اش، به دوستاش هم همینطور. یعنی وقتی تراپیستش داشت زندگی برت رو بررسی میکرد میدید که این آدم هیچ کسی رو توی زندگیش نداره که با اون یه نفر حداقل صادق باشه، رو راست باشه. و این بود که خیلی تلاش داشت روی این مشکل دروغ گفتن برت کار کنه. میگفت تو اگر دروغگوییت رو بتونی بذاری کنار
واقعا تو خیلی چیزا جلو میافتی، چون پسر خیلی باهوش و با استعدادی هم هستی. یه مقدار دیگه بیایم جلوتر، اتفاق خاصی توی این دوران زندگی برت براش نمیافته تا اینکه ما برسیم به سال 2011. سال 2011 برت با یک دختری آشنا میشه به نام کریستن بکستر. کریستین نیست، کریستنه اسمش، فکر نکنید من دارم اشتباه میگم. این دو نفر توی همون قرارهای اول یک دل نه صد دل به هم علاقه پیدا میکنن. یه اصطلاحی هست میگن که توی دیت های کورکورانه، توی قرارهای کورکورانه. منظور از این قرار یا دیت های کورکورانه اینه که دو نفر وقتی هنوز هیچ شناخت کاملی از هم پیدا نکردن خیلی به هم علاقه پیدا میکنن، خیلی به هم وابسته میشن و پلن‌های آیندهشون رو میچینن. خب زمان قدیم این اتفاقا بیشتر میافتاد، اما الان چون آدم‌ها آگاه تر شدن، عقل سالم به ما میگه شما اول طرفت رو یک مقدار بشناس، بسنج و بعد حالا راجع به آیندت بشین باهاش برنامه بچین. اما این در رابطه با کریستن و برت اینطوری نبود. از همون ابتدا میگم خیلی به هم علاقه پیدا میکنن و یک رابطه آتشین و داغی رو جلو میبرن. کریستن دختر فوق‌العاده زیبایی بود، فیزیوتراپیست بود و البته برت اینجای زندگیش در مورد گذشتش نمیتونه به کریستن دروغ بگه. خب اولین دلیلش هم این که میدونست دیر یا زود کریستن یا یکی از دوستای کریستن با یه گوگل ساده میتونه تمام هیستوری برت رو در بیاره و خب میفهمن که برت یک زمانی زندان افتاده بود به خاطر موضوع دزدی. این میشه که خود برت توی همون روزهای اول به کریستن میگه که من قبلا به خاطر دزدی از چند بانک افتادم زندان و میخوام که با تو توی زندگیم صادق باشم. من اون روزها رو پشت سر گذاشتم، سنم کم بود، با افراد بدی برخورده بودم و الان یک مرد جدیدی هستم. کریستن هم حرفاش رو باور میکنه و قبول میکنه که یک فرصت جدیدی به خودش و اون برای زندگی مشترکشون بده. از نظر کریستن هم رفتار عجیب و غریبی توی برت دیده نمیشد. اون هیچ برت فلگی که ما همیشه توی روابط، توی پرونده ها ازش صحبت میکنیم رو نشون نمیداد. اما راستگویی و صداقت برت به همین جا ختم میشه. در ادامه دوباره دروغاش شروع میشه. به کریستن میگه که من از دانشگاه فارغ التحصیل شدم، لیسانس دارم و حتی توی یک شرکتی هم مشغول به کار هستم که حقوق خیلی خوبی هم میگیرم. این حرفا رو برای این میزد که کریستن نگران مسائل مالی توی رابطهشون نباشه. خب ما میدونیم همه این حرفا دروغه دیگه. برت با اینکه الان یک مرد بزرگساله اما تمام مدت داره از پدر و مادرش پول دریافت میکنه. در نهایت این زوج سال 2013 تصمیم میگیرن که دیگه حالا وقتشه ما با هم دوتایی زندگی کنیم. میرن یک آپارتمان مشترکی رو اجاره میکنن و برت نقل مکان میکنه برای زندگی با کریستن. حتی برنامه ازدواجشون رو هم میریزن، میگن قراره که ما سپتامبر سال 2016 ازدواج کنیم. راجع به این ازدواج برت به کریستن قول داده بود که یک ازدواج بسیار لاکچری رو براش میگیره. حتی یه سالن عروسی خیلی گرون رو انتخاب کرده بودن. این سالن عروسی رو هم من یه مدت از اون مسیر قبلا کار میکردم، زیاد رد میشدم، دیدم خیلی سالن واقعا بزرگ و لاکچری، عروسی های خیلی آنچنانی توی این سالن عروسی برگزار میشه و در کل قول کلی بریز و بپاش رو داده بود. کریستن فکر میکرد که برت مرد رویاهاشه، در حالی که برت کاملا روی جیب خانواده‌اش برای تمام این هزینه ها حساب کرده بود. یک سال میگذره و توی این یک سال خورده‌ای که ما مجدد زدیم جلو، پدر برت از دنیا میره. این به این معناست که حالا سوای ناراحتی از دست دادن یک پدر، حمایت و ساپورت مالیش رو هم برت از دست داده. از اون طرف چند ماهی بودش که بالاخره دیگه نمیتونه سر کار نره. یه کاری پیدا کرده بود. به کریستن هم گفته بودش که خب نگفته بود من کار نداشتم الان یه کاری پیدا کردم، گفته بود من از اون کار استفاده دادم اومدم سر یه کار دیگه.
اما از اون کار هم اخراج شده بود. چرا؟ به خاطر اینکه توی محیط کارش هم روزی که رفته بود تا برای اون جاب اپلای کنه همه چی رو دروغ گفته بود. شما وقتی میخواید برای کاری اپلای کنید و برای اینترویو میرید، بلا استثنا اولین سوالی که از شما میپرسن جزو سوالهای اولیه است، اینه که شما چه کریمینال رکوردی دارید، آیا سابقه جنایی دارید یا نه. و در جواب این حرف برت گفته بود نه، من هیچ سابقه جنایی ندارم. و خب شغل رو بهش داده بودن، با اون چیزهایی که نیاز داشتن مچ بود با اون پروفایل، شغل رو دریافت میکنه. اما بعد از چند ماه تحقیق میکنن دیگه. خب به هر حال درسته شاید همون موقع تحقیقات رو انجام ندن، که البته کامپانی ها الان همون موقع تحقیقات رو انجام میدن، کسی رو استخدام نمیکنن تا زمانی که مطمئن نباشن. اما خب کیس یک مقداری قدیمی تر از سال 2024 هست. بعد از چند ماه گندش در میاد که برت دروغ گفته به اون کامپانی، سابقه جنایی داره، سابقه جناییش هم دزدیه. کامپانی ها از افرادی که توی سابقه جناییشون دزدی هست به شدت فرارین و این میشه که اخراجش میکنن. حالا دوباره برت مونده، یک عالم مشکلات و دغدغه‌های مالی و دروغ‌هایی که به اطرافیانش باید تحویل بده. از اونجایی که ما از برت شناخت پیدا کردیم میتونیم حدس بزنیم چی کار میکنه دیگه. اولین چیز این که اصلا به اطرافیانش، به مادرش، به برادرهاش، به دوست دخترش نمیگه که از سر کارش اخراج شده. قدم بعدی به تراپیستش هم دروغ میگه. یعنی تمام مدت که جلسات تراپی رو میرفت، مثلا تراپیستش ازش میپرسید که خب سر کارت چطور، وضعیت کار چطور، دروغ تعریف میکرد. اما آدمهای دروغگو نمیتونن همیشه دروغشون رو ادامه بدن. بالاخره یه جا گند دروغشون در میاد. اینجا هم موقعیه که مادرش سو میفهمه برت داشته دروغ میگفته تمام این مدت، شغلش رو از دست داده و حتی میفهمه که به کریستن هم راستشو نگفته، با دوست دخترش، با نامزدش هم رو راست نبوده. و خب خیلی ناراحت و نگران بود از اینکه پسرش تصمیم داره یک زندگی مشترکی رو با یک زنی شروع کنه که از همون ابتدا داره مدام با دروغ جلو میبرتش. خب از اونجایی که این سبک زندگی از نظر مادر برت سو درست نبود، براش شرط گذاشت. گفت ببین، بهت چند ماه فرصت میدم، یا شغل پیدا کنی و یا اینکه همه چیز رو به دوست دخترت بگی. اگر که نخوای شغلی پیدا کنی و حقیقت رو به دوست دخترت بگی، من خودم میرم و همه چیز رو به کریستن میگم. و همینطور بهش میگه از اینجا به بعد من دیگه نمیتونم هیچ حمایت مالی نسبت به تو داشته باشم. و همینطور یه کار دیگه میکنه که این دیگه واقعا تیر خلاص بود برای برت. حمایت مالی خودش رو پس میگیره. به برت میگه من هیچ پولی دیگه از اینجا به بعد به تو نمیتونم بدم، حتی $1. برای برت گفتن حقیقت به کریستن بدترین سناریوی ممکن بود، چون میدونست که اگر دروغاش روشه قطعاً کریستن یک لحظه هم توی زندگی باهاش نمیمونه. خب کی خوشش میاد بفهمه دوست پسرش یا به اصطلاح نامزدش چندین و چند سال داشته راجع به همه چیز بهش دروغ میگفته. و وقتی هم که کریستن بخواد ترکش کنه، برت مجبور دوباره برگرده تا با مادر و برادراش زندگی کنه. اون اصلاً دوست نداشت زندگی کنار مادر و برادراش ها ادامه بده. خب شخصیتی هم که ما ازش شناختیم کار بکنم نیست دیگه. شخصیتی داره که حاضر بره دزدی کنه ولی کار نکنه، چون کار کردن رو سخت‌تر میدونه. برای همین برت درست چند هفته قبل از اون مراسم عروسی که با دوست دخترش برنامه‌ریزی کرده بودن، تصمیم میگیره یک اقداماتی انجام بده تا از آشکار شدن تمام این حقیقت‌ها جلوگیری کنه. توی آگوست 2016 برت از یک سایت آنلاین کراسبو میخره. از این یه نوع تیرکمونه، من نمیدونم دقیق اسم فارسیش چی میشه، براتون عکسش رو میذارم. برای خرید این کراسبو یا تیرکمون آنلاین پول پرداخت نمیکنه، حتی پول کش، پول نقد پرداخت میکنه که ردی از خودش به جا نذاره. بعد از چند روز این تیرکمون میرسه دستش و برت میبره میذارتش توی گاراژ مادرش. چون که اونا هم در حال بازسازی خونه بودن، گاراژ خیلی شلوغ بود و میدونست که اصلا کسی چشمش به این وسیله نمیخوره. این خریدش رو توی ذهنتون داشته باشید، حالا بهش برمیگردیم. چند روز دیگه بیایم جلو، روزی که قرار بود برای همه عادی باشه.
اون روز صبح برت و کریستن هر دو آماده شدن که برن سر کار. کریستن به عنوان یک فیزیوتراپیست قرار بود بره دفترش و برت هم میخواست بره سراغ اون شغل خیالی که درست کرده بود. به کریستن گفته بود من توی یک شرکت فناوری کار میکنم و دروغای همیشگیش که ما میدونیم حقیقت نداره. اما جایی که در واقع برت میخواست بره خونه مادرش بود. اون روز توی کانادا هوا خیلی گرم بود، یعنی من خودم توی اون فصلها فقط با تاپ و شلوارک میتونم برم بیرون. توی اون گرمای هوا برت 2 شلوار جین پاش کرده بود. چرا یه نفر باید 2 دست لباس توی این گرما تنش کنه؟ مگه قراره چه اتفاقی بیفته که به عوض کردن لباساش نیاز داره؟ برت از مسیر همیشگی هم که میرفت خونه مادرش نمیره. خب به خاطر اینکه کوچه ها و خیابون ها پر بود از دوربین های مداربسته. به جاش از یک مسیر دورتر میره که شامل کوچه های باریک و متروکه بود. یه کلاه نقابدارم سرش کرده بود و تمام مدت هی سرشو مینداخت پایین. خب چرا آدم باید کلاه نقابدار سرش کنه هی سرشو بندازه پایین که چهرش توی دوربین ها نیفته؟ چه اشکالی داره آدم صورتش توی دوربین های مداربسته بیفته؟ منطقه‌ای که مادرش زندگی میکرد بسیار منطقه آرومی بود، همونجوری که اول کیس گفتم. من اتفاقا یه مدت توی این منطقه خونه اجاره کرده بودم، برای همین دارم این اطلاعات رو بهتون میدم. این منطقه بسیار امنه، در حدی که شما داخلش نه صدای تیراندازی میشنوید نه دزدی توی این محله اتفاق میفته. انقدر امنه که اکثر همسایه ها در خونه هاشون رو قفل نمی‌کنن. چند تا مدرسه این ور اون ور این منطقه وجود داره که خب ما میدونیم معمولا توی مناطق امن چند تا مدرسه میذارن، چون اون منطقه امنیت بالایی داره. خانواده ها با خیال راحت میتونن بچه‌هاشون رو بفرستن مدرسه. حتی خیلی از بچه‌ها از سرویس های مدرسه استفاده نمیکنن و اگر خونهشون نزدیک به مدرسه باشه پیاده میرن تا مدرسهشون. یعنی شما میزان امنیت محله رو ببینید. برت وارد خونه مادرش میشه و الان ساعت 10 صبح. مادرش خیلی شاک میشه. عادت نداشت 6 موقع صبح به این زودی بیخبر سرزده برت رو ببینه. مادرش ازش میپرسه که چی کار داری سرزده اومدی؟ برت میگه اومدم تا راجع به مشکلات بینمون و راجع به زندگیم باهات صحبت کنم. آیا تو هنوز هم سر حرفات هستی؟ آیا هنوز هم روی اون حرفی که گفتی اگه کار پیدا نکنی همه چیزو به کریستن میرم میگم هستی؟ و خب طبیعتا مادرش هنوز همون عقیده رو داشت. مادرش میگه آره از نظر من تو خیلی داری کار اشتباهی میکنی که این همه مدت داری به دوست دخترت دروغ میگی. مرد گنده 30 خورده سالت شده، باید یک کاری برای خودت پیدا کنی، باید رو پای خودت وایسی. تو قول زندگی مشترک به یک دختر رو دادی و داری همش فقط با دروغ همه چیزو جلو میبری. این میشه که بینشون درگیری به وجود میاد. یک بگو مگوی خیلی شدید صورت میگیره. این بگو مگو انقدر زیاد میشه که تماس میگیره با پسر بزرگش، برادر برت، و ازش میخواد که بیاد اونجا حضور داشته باشه. میگه من اصلا حرفهای برت رو نمیفهمم، بیا ببین این چی میگه. برت اصلا خوشش نمیاد که مادرش با برادر بزرگش تماس گرفته و قراره که برادر بزرگشون بیاد توی بحثشون دخالت کنه. با عصبانیت میره توی گاراژ و هم دنبالش میره. همین جوری داشتن با هم بحث میکردن. توی گاراژ چیو گذاشته بود یادتونه؟ اون تیرکمونو. یادتونه گفتم به این خریدش برمیگردیم. دلیل خرید تیرکمون این بود که برت just in case به یک سلاح قتل نیاز داشت و خب نمیتونست تفنگ بخره چون سابقه جنایی داشت. حالا شاید از خودتون بپرسید چطوریه که از سایت‌های آنلاین رفته و یه همچین تیرکمونی خریده؟ چطوری توی سایت‌های آنلاین همچین تیرکمونی میفروشن؟ چون توی خیلی از بخش‌های کانادا شکار آهو آزاده و شما به راحتی میتونید آنلاین تیرکمون بخرید برای شکار. به هیچ لایسنس خاصی هم نیاز ندارید. یه چیز دیگه هم در رابطه با این تیرکمون ها بهتون بگم، لود کردن این تیرکمون ها خیلی سخته و یک قلق خاصی داره که شما باید بلد باشید. اگر ناشی باشید نمیتونید خیلی سرعتی حداقل با این تیرکمون ها کار کنید. برت الان رفته داخل گاراژ، داره دنبال تیرکمونه میگرده. مادرش همینجوری داره باش بحث میکنه، این همینجوری داره با فریاد جواب مادرش رو میده تا اینکه
با هم بیشتر و بیشتر درگیر میشن و این مرد 36 ساله وسط درگیری تیر اون کراسبو رو بر میداره و فرو میکنه تو سینه مادرش. اما مادرش هنوز زنده بود. این تیر مستقیم توی قلبش فرو نرفته بود. برت یک کیسه پلاستیکی زرد اون اطراف افتاده بود، برمیداره میکشه روی سر مادرش و انقدر اون کیسه رو نگه میداره تا نفس مادرش بند میاد و بر اثر خفگی جونش رو از دست میده. الان کریس برادر 42 سالش رسیده خونه مادرش و خب میبینه که از سمت گاراژ داره صدای سر صدا میاد میدوه توی گاراژ تا ببینه چه اتفاقی افتاده و متاسفانه برت همونجا کریس رو هم به قتل میرسونه. برت یه جا قایم شده بود و به محض اینکه کریس وارد میشه اون تیر رو تونسته بود توی اون کراسبو بذاره و به سمتش شلیک کنه. این تیرها خیلی تیرهای تیزی هن دیگه. کریس در جا میمیره. برت هر دو جسد رو بر میداره، میذارتشون روی هم، میذاره ته گاراژ، چند تا تخته چوبی اطرافشون میذاره و با یک کیسه پلاستیکی کلفت روشون رو میپوشونه. میخواست لباساشو عوض کنه چون الان سر تا پاش پر شده بود از خون، اما درست همون لحظه برادر 29 سالش که با مادرش زندگی میکرد میاد خونه و وقتی از در وارد میشه چندین و چند بار مادرش رو صدا میزنه، میبینه مادرش جواب نمیده. یه سر صدایی هم از توی گاراژ داشت میشنید. وارد گاراژ میشه و همونجا قبل از اینکه اصلا بفهمه چی شده، چه اتفاقی افتاده، برت یک تیر دیگه به سمت این یکی برادرش هم پرت میکنه. این یکی برادرش هم در جا جونش رو از دست میده. برادر دیگهش کجا بود؟ لی برادر 39 سالش با مادرش زندگی میکرد. بعد از اینکه پدرشون از دنیا رفته بود تصمیم میگیره که بیاد کلاً با مادرشون زندگی کنن که خب حالا هم مادرش تنها نباشه، همین که هزینه های خودش کمتر شه. تمام این مدت لی توی اتاق خوابش خواب بود، اما بر اثر سر و صداهای خیلی زیادی که به وجود میاد از خواب بیدار میشه و میره پایین توی گاراژ که ببینه چه اتفاقی افتاده. اتفاقاً لی هم مورد حمله برت قرار میگیره. اما یادتونه چند دقیقه پیش گفتم کار کردن با این کراسبوها یه ذره سخته. اونجوری نیست که مثلا مثل تفنگ شما تق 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 همجوری شلیک کنید یا مثل تیرکمونهای معمولی تیر بندازید و بکشید. یک لود خاصی داره، یک مقدار طول میکشه. برت نمیتونه به سرعت تیر رو بذاره توی اون کراسبو و به این یکی برادرش هم شلیک کنه. خب صحنه‌ای که لی میبینه یکی از برادراش این ور افتاده، یه خون از یه چیز پلاستیکی که مشخص بود جسد همینجوری راه افتاده. معلوم بود که حداقل یک نفر دیگه زیر اون پلاستیک به قتل رسیده. سر تا پای برت پر از خونه و یه تیرکمون دستشه. این میشه که فرار میکنه. از در خونه میزنه بیرون، میره خونه همسایه و همونجا با پلیس تماس میگیره. تماسش با 911 صوتیش موجود نبود که من براتون ترنسلیت کنم و بذارم. میدونم که تماس‌های 911 رو دوست دارید، اما خب متاسفانه این تماس رو منتشر نکرده بودن. اما توی منابع ذکر کرده بودن که لی توی اون تماس نمیگه دقیقاً چه اتفاقی افتاده چون خیلی شاک بود، خیلی ترسیده بود. فقط میگه که لطفاً نیروی پلیس بفرستید، چند نفر مردن، یکی هم میخواست منو بکشه. یعنی یکی فعل هی رو استفاده میکنه، خطاب به جنسیت آقا. و خب تماس رو قطع میکنه چون که خیلی ترسیده بود. یه چیز جالب دیگه هم براتون تعریف کنم. دقیقاً 1 ساعت بعد از خبر این قتل، وقتی که نیروهای پلیس میان به اون منطقه، 20 کیلومتری اون منطقه توی یک ساختمون دیگه پلیس متوجه یک عملیات تروریستی میشه. بمب پیدا میکنن، عملیات خنثی‌سازی میفرستن، اون ساختمون و منطقه رو میبندن. این حمله تروریستی هیچ ربطی به قتل‌های برت نداشت، اما برای من اتفاق افتادن این همه خبر وحشتناک، این همه اتفاق هولناک یهو توی یه روز برای یک منطقه‌ای که همیشه خیلی امن حساب می‌شده خیلی جالب بود و گفتم براتون تعریف کنم.
حتی برای اون بمب ها به برت هم مشکوک میشن، میگن که احتمالاً یک قاتل تروریسته، اما بعدها میفهمن که نه، این حمله های تروریستی ربطی به برت نداشته. همونطوری که اول کیس گفتم، بعد از این تماس نیروهای پلیس وارد اون لوکیشن میشن. برت رو میبینن که سر تا پاش پر از خون، خیلی ریلکس جا نشسته بود. خب نمیدونستن که آیا برت شخص قاتله یا اینکه برت هم مورد حمله یک قاتل قرار گرفته و خودش هم یک بازمانده است، یک قربانیه. و از برت میپرسن که چی شده؟ سالمی؟ این همه خون روی لباسته، آیا به کمک نیاز داری؟ و برت در جواب میگه نه، اینا خون من نیست و اینکه یه ذره اون برتر توی گاراژ 2 جسدم اونجا افتاده، برید اونا رو هم بردارید. خب این خیلی حرف عجیبیه و نیروهای پلیس تا حد زیادی میتونن مطمئن شن اوکی، این کارها کار خوده برته. اون آلت قتل هم تیرکمونه همینجوری روی زمین وسط گاراژ افتاده بود. برت رو دستگیر میکنن، میبرن اداره پلیس و بعد از یک سرچ ساده متوجه میشن که خونه اصلی که برت توش زندگی میکرده خونه مادرش نبوده و یک خونه مشترکی با دوست دخترش کریستن داره. خود برت هم توی اتاق بازجویی اصلا حرفی نمیزد، بیشتر توی یک حالت شاکی بود. نیروهای پلیس میرن خونه برت، خونه مشترکش با دوست دخترش، و بعد از اینکه تو همون قدم‌های اولی که وارد خونش میشن یه سری چیزای عجیب پیدا میکنن که من الان میخوام واسهتون تعریف کنم، عکساش هم واسهتون میذارم ببینید. یه ربات دستساز پیدا میکنن، ربات مکانیکی که من دقیق بهتون توضیح میدم این ربات چیه و چه جوری کار میکنه. ببینید لپتاپو تکیه داده به دیوار و 2 وزنه 5 پوندی و جلوی لپتاپ قرار داده که لپتاپ ثابت بمونه و نیفته. بعد یه دونه ملاقه چوبی رو به یک پنکه رومیزی از این پنکه کوچیکا چسبونده و یک تایمر دیجیتالی هم براش مشخص کرده بود که این پنکه بچرخه و این ملاقه سر 1 ساعتی بخوره روی اینتر لپتاپ و یه ویدیو توی یوتیوب پلی شه. همین کار رو با 2 دیوایس دیگه هم انجام داده بود، با یک گوشی و یک تبلت دیگه. یکی دیگه از رباتایی که درست کرده بود تفاوتش این بود که توی گوشی و تبلت مسیج ارسال کنه، مثلا حالت ایمیل ارسال کنه. این دیوایس ها روشن بودن و دلیل این کاراش چی بود؟ این بودش که بعدها به پلیس نشون بده اون زمانی که خونه مادرم قتل اتفاق افتاده من تو خونه خودم بودم و داشتم با گوشی و لپتاپ و دیوایس های دیگه هم کار میکردم. بیایید اینم مدارکش، نگاه کنید، من به اینترنت خودم وصل بودم، مثلا توی این زمان داشتم فلان ویدیو رو توی یوتیوب میدیدم. احتمالاً توی سال 2016 ربات‌های کلیکر وجود نداشته که این آدم برای خودش ربات مکانیکی درست کرده. اما اینو میخوام ببینید که چقدر این پسر باهوش بوده که چنین چیزی واسه خودش درست کرده. یعنی این هوش رو، این خلاقیت و استعداد رو اگر توی هر کار دیگه ای میذاشت، نمیدونم، میتونست خیلی به نظرم شکوفا بشه، میتونست خیلی بهتر کنه و درآمد خیلی خوبی به دست بیاره. سوای درآمده طبیعتاً تا الان خانواده‌اش هم صحیح و سالم و زنده بودن. پلیس تمام این دیوایس ها رو ضبط میکنه و وقتی که گوشیش رو هم میگیرن که اطلاعات و چیزهای داخلش رو بیشتر بررسی کنن، میبینن یک پیامی برای دوست دخترش فرستاده بوده چند دقیقه بعد از اینکه قتل ها رو انجام داده. توی اون پیام برای کریستن نوشته بود که خیلی متاسفم، من همه چیزو خراب کردم، اما میخوام اینو بدونی تمام این اتفاقات بد به خاطر مشکلات روانیه که من دارم. همه اینها به خاطر افسردگی من اتفاق افتاده. توضیحات بیشتر رو برات زمانی میدم که هم رو خواستیم ملاقات کنیم. نه خیلی جالب بود، امیدم داشت که دوست دخترش قطعا بیاد و ملاقاتش هم بکنه. خب این پیام برای دوست دخترش خیلی عجیب بود، چون برت اصلاً به دوست دخترش راجع به مشکلات روانی حرفی نزده بود. برت هرگز نشون نداده بود که درگیر افسردگیه. حتی
این اواخر جلسات تراپیش رو هم شرکت نمی کرد و راجع به اون جلسات تراپی هم تک و توک به دوست دخترش گفته بود من میرم پیش تراپیست. البته که پیش تراپیست رفتن به این معنا نیستش که آدم حتما باید یک شخص سایکوپت باشه یا مشکلات روانی داشته باشه. پیش تراپیست رفتن یک امر ضروری برای تمام آدم ها. اما بحث سر اینه به دوست دخترش نگفته بود که من برای مثلا مشکلات حادی که دارم به خاطر وسواسی که توی دروغ گفتن دارم میرم پیش تراپیست. گفته بود مثلا من خب یه تراپیستیه هر چند ماه یه بار میرم به خاطر اینکه همه باید به تراپیست مراجعه کنن خب منم مراجعه میکنم. اینقدر معمولی عادی سازی کرده بود این جلسات تراپیش رو. برت الان توی اداره پلیسه در حالی که متهم به 3 قتل و 1 اقدام به قتل. به نیروهای پلیس میگه این قتل خیلی یهویی اتفاق افتاده. اما نیروهای پلیس خریدار این حرف نبودن. به نیروهای پلیس میگه من اصلاً قصد نداشتم این قتل رو انجام بدم، اما خب مدارک و شواهد هم به نیروهای پلیس هم به ما چیزای دیگه ای رو داره میگه. سوای دستگاه‌هایی که توی خونش پیدا کرده بودن که نشون میداد برت تلاش داشته صحنه سازی کنه و به نیروی پلیس اطلاعات غلطی رو بده، بگه اون موقع من خونه بودم، من نمیدونم که من قاتل نبودم. یه چیز دیگه هم نیروهای پلیس متوجه میشن، اونم این که برت یک مهمونی دقیقاً برای روز بعد از قتل ترتیب داده بود. مهمونی که از هفته ها قبل تدارکش رو دیده بود، آدم‌ها رو دعوت کرده بود، جا رزرو کرده بود. خب تمام این مدارک، ساختن ربات برای اینکه نشون بده زمان قتل خونه بوده، پوشیدن 2 دست لباس برای اینکه بتونه لباسهاشو عوض کنه، لباسهای خونی رو از بین ببره، گرفتن مهمونی از قبل و خرید سلاح قتل درست از هفته ها قبل، اونم پرداخت پول نقد که حتی رد مالی بانکی از خودش به جا نذاره. همه چی رو به ما نشون میده؟ قتل از قبل برنامه ریزی شده. نیروی پلیس هم دستش پر بود، یک عالمه مدرک داشت، نیازی به اعتراف برت نداشتن، پس میرن که براش دادگاهاشو برگزار کنن. ما هم بریم سراغ دادگاهاش. در طول محاکمه برت توی صحبت‌هاش میگه که من با افراد بدی برخوردم. من نمیدونم این افراد بد کیا هستن، چرا ما اصلا در طول کیس این افراد بد رو ندیدیم. شاید برت خودش خط قرمز یه سری از خانواده ها باشه، مثلا بگن به پسرشون، به بچهشون، به دخترشون بگن با این آدم دوست نباش، این آدم مناسبتون نیست. اما کسی برای برت خط قرمز نبود. یعنی تمام چیزی که من توی زندگی این آدم داشتم بررسی می‌کردم، خانواده‌ای حمایتگر، دوست‌های حمایتگر، دوست دختر حمایتگر، همین بود و بس تموم شد. همه اطرافیانش، بهتون گفتم اون موقعی که دزدی کرد دوستاش اومدن دونه دونه توی دادگاه شهادت دادن، برای قاضی نامه نوشتن که این رفیق ما خیلی آدم حسابیه، خیلی بچه خوبیه، اشتباه کرده، مثلا درگیر مسائل افسردگی و این داستانا بود. بعد حالا الان دوباره تو دادگاهش داره میگه من با یه سری آدمای بد برخوردم که باعث شدن برم و خانواده‌مو بزنم بکشم. در انتهای داستانش هم میگه من رفته بودم اون روز خونه مادرم که اون تیرکمونی که جاساز کرده بودم رو بردارم. فقط میخواستم باهاش راجع به مشکلات شخصیم صحبت کنم. هدف این رو نداشتم که مادرم رو بکشم. ولی خب واقعا قابل قبول نیست دیگه. تو ربات درست کردی، تو 2 دست لباس پوشیدی، تو توی CCTV کامرا همه جا مشخصه که هی داری اینجوری نقاب کلاتو میدی پایین، اینجوری سرتو میندازی پایین، خودتو قایم میکنی درست چند ساعت قبل از اینکه قتل اتفاق بیفته. خب تو از کجا میدونستی اگه رفته بودی فقط با مادر صحبت کنی، از کجا میدونستی قراره یک قتل یهویی اتفاق بیفته که صورت خودتو داری از دوربین قایم میکنی؟ تیم وکلاش خیلی این وسط تلاش میکنن که نظر هیئت منصفه رو تغییر بدن و بگن که برت مرد خوبیه، برت درگیر یه سری مسائل و مشکلات روانی بوده. اما دادستانی این حرفها رو قبول نداشت. مدارکی که دست دادستانی بود خیلی محکمتر از این بود که بشه هر گونه اما و ولی و اگر و تفسیری به اصطلاح این وسط آدم بیاره. برت در نهایت به 3 تا حبس ابد محکوم شد و تازه توی سال 2041 میتونه اولین درخواست آزادی مشروطش رو بزنه که خب احتمال اینکه آزاد بشه خیلی کمه، چون قتلهاش واقعا قتلهای خیلی وحشتناکیه. سال 2041 برت حدوداً 60 سال است و
باز هم میگم امیدی نیست خیلی به آزادیش. برای دوستای برت این اتفاق، این قتل هایی که انجام داد خیلی عجیب بود. اونا همه برت رو یک مرد بسیار نرمال میدونستن که خب البته ما میتونیم دلیلش رو حدس بزنیم، چون برت به همه دروغ میگفت، راجع به همه چیز دروغ میگفت. برت همیشه یک قاب فیک از خودش ساخته بود. دوست دخترش بعد از این اتفاقها از برت جدا میشه، نمیره زندان ملاقاتش که خب من خودم کاملا بهش حق میدم. هیچ کس نمیتونه به یک مردی اعتماد کنه که بزنه خانواده‌اش رو بکشه، حالا به هر دلیلی. پرونده امروز ما به اتمام رسید، پرونده برت رایان، مردی که مادر و برادرهاش رو به قتل رسوند برای اینکه دروغاش لو نره، چون اگر دروغاش لو میرفت امکان داشت دوست دخترش ترکش کنه و زد اونا رو کشت و در نهایت باز هم آخر سر دوست دخترش ترکش کرد، چون میگم هیچ کسی دوست نداره با یک قاتل زندگیش رو ادامه بده. طبق خواسته لی، تنها برادری که دیگه از این خانواده به جا مونده به جز برت منظورمه، هیچ عکسی از دوتا برادرهای دیگه و مادرشون سو منتشر نکردن توی میدیا، رسانه ها، سایت های مختلف. و اگر دقت کنید من فقط تونستم 2 تا عکس از 1 یا 2 تا عکس از برادر بزرگتر پیدا کنم و از بقیه برادرها و همینطور مادر و پدر خانواده هیچ عکسی موجود نبود که براتون بذارم. این خواسته لی بود و توی کانادا این رو من میدونم که به این جور حق و حقوق قربانی ها و بازمانده ها خیلی احترام میذارن و پیگردهای قانونی شدید داره اگر که یک خبرنگاری یواشکی بره و یک عکسی رو مثلا از خود لی یا از مادرش منتشر کنه. برای همین من هم عکسی از بعضی از اشخاص نداشتم توی این کیس براتون بذارم. فکر نکنید من فراموش کردم، عکسی موجود نبود. ما هم به این خواسته لی احترام میذاریم. اگر که پرونده رو دوست داشتید و یادتون رفته لایک کنید، همین الان لایک رو بزنید، چون لایک شما خیلی من رو خوشحال میکنه. و مثل همیشه دوست دارم نظرتون رو راجع به این پرونده بشنوم. شما چی فکر میکنید؟ به نظرتون برت واقعا به خاطر خشم آنی زد آدم کشت؟ پس اون همه تدارکاتی که از قبل دیده بود برای چی بود؟ مشتاقانه کامنت هاتون رو میخونم، حتی اگر فرصت نکنم به تمامی کامنت ها پاسخ بدم، اما همه رو میخونم. کامنتی از زیر چشمای من در نمیره. اگر که هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید، برای شما سابسکرایب کردن این کانال 1 لحظه زمان بره، اما برای من، برای اعضای تیمم و همینطور برای بقیه اعضای این گروه خیلی خوشحال کننده است. ما وقتی میبینیم جمعمون بزرگتر شده، امید و انرژیمون به محتوا سازی بیشتر میشه. مراقب خودتون باشید و ممنون که با یک پرونده جنایی دیگه من رو همراهی کردید. امیدوارم تو پرونده بعدی صحیح و سالم ببینمتون. بدرود.